خاله براتم بهمونی زرن ماما ما تو چینی دیدی چم شخصی همین گفتش نره شخصی همین گفتش نره دو نمبری مؤمن کهی شخصی همین گفتش نره دو نمبری مؤمن کهی توپی پلابرا انتقام تعظیم گذارش شخص में उस्ताद खई 8 बजे 12 बजे तक शख्स में उस्ताद खई 11 बजे छुट्टी पे यख्तस मोला شخص بابدلو كتلي كلا خاله براتم بهموني زرن ماما ما تو چینی دیدی چم شخصی همین گفتش نره شخصی همین گفتش نره دو نمبری مؤمن کهی شخصی همین گفتش نره دو نمبری مؤمن کهی توپی پلابرا انتقام تعظیم گذارش بابوشنه کار بی حواس بابوشنه کار بی حواس یا سامانون فی بچگی دو نمبری گارون کا دو نمبری گارون کا دوسرے شخص حمید گفتش نره دو نمبری مؤمن کهی حبی بلابرا انتقام تعظیم گذارش شد بابوشنه کار بی حواس بابوشنه کار بی حواس یا سامانون فی بچگی دو نمبری گارون کا